قهوه‌ای سیاه یا حالت چطوری؟ دستش استخونه دسته سلام دوستان، امیدوارم تایم اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. سلام دوستان، امیدوارم خوب باشه. هیچ گونه ماشینم داخل زندگی نداشتم. اومدم شهر با مقداری از بدهکاری خودم به مغازه‌ها داشتم پرداخت کنم و اینکه حالا دستمزد دختری که زینیست بنده رو انجام میده رو هم از طریق دستگاه آب بانک واسش انتقال داد. وای خسته شد. من قهوه‌ای سیاه بچسب سلام علیکم. یا حالت چطوری؟ ملوسی رو چه خواهد کجای میکنم؟ میمایش رو غیره بوکس بیا قشنگ میمون بوان یعنی کشکیلوی هم میتونشون بوانه؟ خب بگه خزون بسته دستش کسته خود بیا بوکس برای جنبه دست ششله بیا برای دست ششله بیا یعنی ایزنه میشه سی حال مرده بیا بابام بیا گاش میما بیش دست رسی منو بگی؟ کجا دست؟ این کو دستیه؟ این همین ملو ماشالله خیلی بازوه هست آسون سم کن چه تایی زده لیکن زیمه داری خب اول پس داشت ما سوی داریمش ماشالله بزنمت چپ راست Dati! Motion.
بس ده بس ده عشان مساعدتي بدون صوت نوقف تستري اوكي ابدا انت خلاص يلا بس انا خلاص Doing? No. نه. بیا اول بعد بیا تا یاد بگیر. ایزن پشت دست. سنگ، کاغذ، قیچی. قیچی نه. سر ایمان کن اسکی. اول بعد میزنه من سنگ کاغذ قیچی. عشان زي ما داس نبالي داس أبرا تزياب أنت داس ديش كاسة أنا منو داس تاني سبيرو ناولي أبيو سنة أيتي أبيو سنة زبيو سنة كمان أيتي بزنمت؟ برو خواهی نه محکم بزن باش اصلش استخونه درده Vero, finalski. Nigorno به ما شاید من نمیری بیا الان بیا خونم هم خودیتن بجا خب خب آقا میاد دستی با تو بازی کنم ماشاءالله واخا ما ينزل اليوم ما ينزل براغبتا يا يوسف زين ديرو ما يصير ما يصير ديرو عشان
تا دست بیا تا دست بیا نه کار کم بیا چه بیا بخوام برام ولی چه بیا بخوام برام نیما یه سوال پوشتی پرس بلدش بیری یه جایزه سختی بده ماشینه سراس شیر دیگه یه جایزه سختی بده چند سال الان؟ 8 سال ها؟ 8 سال تا؟ 8 سال اگر 5 سال پیش به دنیا بیومه الان چند ساله دیگه؟ 8 سال تا الان درسته؟ باید مگه 5 سال پیش به دنیا بیومه الان چند ساله دیگه؟ تو چند ساله؟ تو چند ساله؟ 11 خب 5 سال پیش به دنیا بیومه الان چند ساله دیگه؟ 6 سال بله سنش غلط بله سنش غلط ها؟ سنش غلط درسته؟ فکر کن ببین درسته های فهمیسی؟ ها؟ خیلی اساتی خیلی موزی خیلی سقفی چه چوری موگیم؟ گلابم شجرم خب؟ خیام خب؟ öğleni kuşum خب؟ ایمان برعکس همین پشت خندم نه یه چیزی یو یه چیزی یو عاشقم سیتیرش به واقعم سیمیرش ای خدای بالای سری اون خندی آخر سخندیدش nie było cię osób ile chęć ja myślę ale nie ma abramu ile biasy tyle fajnie czy zory wziąłeś tam zory co zory musi patrzeć روسیسی اومد از ایران بوده که گفتی بیوره یه دورین سراغ روسی توی عربر خب؟ گفتم اون تا فشر مکنم و به هر شرطی من فکرهایم رو انجام دادم و به تصمیم نهایی خود رسیدم این زاید اعلام سنترالایی قصد هیچ ازدواج مجددی را ندارد سیسی
ها این که خود یک دختری را پیدا کردی و عاشق او شد. میتونم مثلا یه چی و معرفی کنه یه نفر، من چه خواهم یه نفر ببینم حالا یه ازدواج عاشقانه انجام میدم. نه؟ یه پیشنهاد کردم گفتم واسه من گفتم فیچه میکنم بعدش فیچه میکنم غیرت درستی هم اولنش مشکلات زیادی ما زندگیم هسته، دومش هم هسته حالا میگم بار بدون یه روزی چه دو عروسی نافرزان بی متاسفانه و از این بابت هم بیترسام همین اتفاق داره بیفته و خوام یک ازدواج عاشقانه اگر و بعداً شاید چند سال طول بکشید انجام منه؟ تو چی کنی؟ زنی خیلی؟ تو زنی خیلی؟ اون برم عزیزم خواستم یه حرف باید بزنم حسابه ما چی؟ با کانونیم حواس خودتون بود سلامت ما باشیم و ما دیگه نگهدار همه شما باشیم. ما برعکس همه سلام دوستان، امیدوارم تا این موقعات خوشی رو سپری کرده باشین و هیچ مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشین. خب بیاین حتما واسه تون سوال پیش اومده که چرا من پیشنهاد خواهرم رو رد کردم و قصد ندارم ازدواج مجددی انجام بدم. به نظر من ازدواج یک تصمیم بسیار مهمی داخل زندگی هستش و نمیشه با معرفی کردن یک شخص ازدواج کرد. باید چند ماه دو نفر با همدیگه حالا در ارتباط باشن، با همدیگه حرف بزنن و بعد از چند ماه به این نظر برسن، به این تصمیم برسن که مناسب همدیگه هستن یا نه. از اون جهت که حالا من سابقه بدی داخل ازدواج دارم، خاطر همین تصمیم گرفتم بعد از برطرف شدن مشکلاتم به این مسائل فکر کنم و شاید این بهترین تصمیم برای من و زندگیم باشه. بعضیا عقیده دارن اگر من ازدواج کنم افسردگی من از بین میره. به نظرم اینجوری نیست. افسردگی چیزی نیست که با وجود یک نفر رفع بشه و برطرف بشه. شاید اگر یک شخص مناسب وارد زندگی من بشه، اون افسردگی با کمک اون شخص کمرنگ تر بشه و شاید چندین سال طول میکشه با وجود اون شخص افسردگی من از بین بره. ولی خدا رو شکر میکنم که تو این چند روز حالم خوب بوده و افسردگی فعلا سراغم نیومد. سلام، به چند زبان صحبت میکنید؟ و من فقط به یک زبان مادری خودم یعنی زبان فارسی صحبت میکنم. این که به گویش لری صحبت میکنیم ما اکثرا و کمتر از زبان فارسی استفاده میکنیم. تفاوت لری با فارسی در لهجه هستش
و در برخی از کلمات این کسانی که فارس زبان هستن برخی از کلمات ما رو متوجه نمیشن، ولی خب اکثرا حرفا و جمله های ما رو میفهم. ما سنو لور لهجه لوری داریم، لوری لک که آمیخته از زبان لوری و کردی هستش، لور بای رحمت که لهجه بسیار متفاوتی نسبت به ما داره و لور بختیاری. لورهای بختیاری به جای گفتن حرف ش سه میگن. حالا اگر فارس زبانی داخل کانال من باشه متوجه میشن که من چی میگم. دوست عزیزی نوشته امران چرا مسئولین روستاها تا حرف نمی کنن تا مشکل کمبود آب حل بشه؟ خب حدود 4 تا چاه حفر کردن که متاسفانه به بنبست خوردن و آبی از اونها در نیومد. فقط یک چاه ازش آب در اومد، اون یک چاه هم بعد از 1 ماه خشک شد. و حفر چاه واقعا نمیتونه مشکل کمبود آبی منطقه رو برطرف کنه. آیا تا به حال به مهاجرت به کشور دیگه فکر کرده اید؟ به مهاجرت فکر نکردم، ولی خب به سفر کردن به کشور دیگه یا کشورهای دیگه فکر کردم. این چه گفته آیا دوست داری به روسیه مهاجرت کنی؟ روسیه یکی از بزرگترین کشورهای جهان هستش و حالا چیزی به ذهنم میاد این که روسیه کشور سردسیری هستش و هوای بسیار سردی داره، ولی مردمان بسیار زیبا و در این حال بسیار مهربانی هم داره. اینو ما میتونم از کامنت های بینندگانش اهل کشور روسیه هستن متوجه بشم. دوست عزیز نوشته چرا برای دیدن هر کانال ایرانی باید پول پرداخت کنیم؟ نه، این به شکل نیست و بیننده مجبور به پرداخت پولی نیست، مگر اینکه بخواین اشتراک ویژه یوتیوب رو خریداری کنید که تبلیغات واسه شما دوستان عزیز نمایش داده نشه. آیا دولت ایران وقتی بچه به دنیا می آید پول می دهد؟ خب در چند سال اخیر نرخ رشد جمعیت به شدت پایین اومده و این هم به خاطر کمبود ازدواج و کمبود تولید مثل در شهرهای بسیار بزرگ هستیم و دولت برای تشویق والدین برای به دنیا آوردن بچه‌ها طرح‌هایی رو به اجرا گذاشتیم. مثلا یکی از طرح‌هاش طرح فرزند آوری هستش و کسانی که بچه نوزاد داشته باشن میتونن در قرعه کشی خودرو شرکت کنن و حالا پولی هم که برای ایرانی ها واریز میکنن به اون تحت عنوان یارانه هستش و به هر نفر 300 الی 400 هزار تومان پرداخت میکنن. من از تونس دنبالت میکنم چرا بینندگان کانال های بادیه نشین اینقدر احمق و ساده‌لوح به نظر میرسند و همه چیزهایی که با آنها گفته میشود را باور میکنند. خب این مقصر بینندگان نیستند، بلکه این نشون میده اون بینندگان چقدر دلسوز مهربان و دل پاکی دارن. حتما در کشور اونها در منطقه اونها چنین چیزهایی وجود نداره
و فکر میکنن همه مثل خودشون راستگو و درستکار هستن و به خاطر همین فریب اونها رو میخورن. آیا داشتن چند همسر برای مرد ایرانی رایج است؟ خب دین اسلام مردان رو به داشتن 4 همسر مجاز کرده، ولی خب این 4 همسری یا چند همسری شرایط خاص خودش رو داره. این چه اول رضایت زن اول رو داشته باشن و این چه اگر حتی زن رضایت به این کار نده و شوهر رو مجاب به موافقت نکنه که شوهر همسری داشته باشه، اگر شوهر ببخش من اصلا حواسم نیست دارم چی میگم چون یک ذره ذهنم درجه شده. اگر شوهر از طریق دادگاه اقدام کنه و دادگاه شرایط رو بررسی کنه و ببینه مرد این حق رو داره که همسر دیگری رو انتخاب کنه، دادگاه این اجازه رو بهش میده. یکی از شرایط این هست که از زن اول نتونه بچه دار بشه. امران چند آهنگ رضا ملکزاده بزن. خواننده بزرگ شما ایرانیا و زنان با صدای عالی با او بخوان. خب من صدای خوبی ندارم که بخونم، ولی قول میدم که در یکی از پخش زنده ها از این آهنگ بزن پخش کنم. آیا تا به حال خانه خانم اشرف را دیده اید و به او کمک کرده اید؟ نمیدونم واقعا کدوم خانم رو میگین و اگه اطلاعات بیشتری رو بهم بدین حتما جواب بدم. به ما خبر دادی که تو شهر دیگه نمیتونی به بچه ها درس بدی، دلیل آن چیست؟ خب دلیلش هم اینه که در کارتابل من یا قراردادی که من با آموزش پرورش نوشتم وظیفه من تدریس در مناطق عشایری استان چهارمحال بختیاری هستش و به غیر از استان چهارمحال بختیاری نمیتونم در استان دیگه مشغول به تدریس بشم و اگر بخوام در استان دیگه مشغول به تدریس بشم شرایط ویژه خودش رو داره که با یک شخص دیگه جابجایی کنم که اون شرایط به من تعلق نمیگیره. چرا قبایل دعوا میکنن؟ خیلی وحشیانه به نظر میرسد. آیا دادگاه های قانونی برای حل و فصل اختلافات زمین وجود ندارد؟ بله، قبایل یا همون طایفه ها واقعا به خاطر مسائل بسیار ناچیزی با هم دیگه دعوا میکنن و قانون یا دادگاه هم در همین شهرستان وجود داره و علی‌رغم این که خیلی سختگیری میکنن در قانون که امنیت منطقه حفظ بشه، ولی باز هم این درگیری ها ادامه داره. خب دوست عزیزی از آرژانتین گفته اسم من رو بگو. خب سلام استلا از آرژانتین، امیدوارم حال دلت خوش باشه، غم ازت بدور باشه و همیشه داخل زندگی و کارهات موفق باشی.
آیا زن ایرانی میتونه با یه خارجی ازدواج کنه؟ بله میتونه. تعداد زنهای زیادی هستش که با غیر از ایرانی ها ازدواج کردن و حالا زندگی بسیار شاد و موفقی هم دارن. این رو میتونین در یوتیوب یا سایر پلتفرم ها جستجو کنید. مگر در ایران کنترل پلیس بر سلاح جمع وجود ندارد؟ خب این سلاح ها اکثرا غیر قانونی نگهداری میشن و به خاطر همین آمار دقیقی از سلاح ها در اختیار پلیس وجود نداره. کلاس ها از چه شروع میشه؟ خب کلاس ها حدودا 3 ماه دیگه یعنی اول پاییز شروع میشه. خب یه سوال شخصی پرسیدن. خب نشه از همسر سابقت بچه داری؟ نه، بچه ای نداره. یه چیزی رو هم فکر کنم بعد متوجه شدید. در ایران دانش آموزان باید 12 کلاس درس بخونن و پایه دبستان فقط 6 مقطع هستش، 6 کلاس هستش و بعد از اون وارد دوره راهنمایی و دبیرستان میشن و بعد از دبیرستان وارد دانشگاه میشن. خب دیگه بهشم سوالاتونم خوندم و پاسخ دادم. امیدوارم از این بخش لذت برده باشید. مثل همیشه دوستتون دارم و امیدوارم هر کجای جهان هستین یک زندگی شاد، پیروز، موفق و پر از برکتی داشته باشین. مواظب خودتون باشین و خدا نگهدار.